حکایتی برگزیدم از قطب المعشوقین جلال الدین رومی، حکایت پیر چنگی. آن شنیدستی که در عهد عمر بود چنگی مطربی با کر و فر. بلبل از آواز او بی خود شدی، یک طرب زاواز خوبش صد شدی. مجلس و مجمع دمش آراستی و از نوای او قیامت خواستی. مطربی کز وی جهان شد پرطرب، مطربی کز وی جهان شد پرطرب. رست زاوازش خیالات عجب، از نوایش مرغ دل پران شدی و صدایش هوش جان حیران شدی. چون برآمد روزگار و پیر شد، باز جانش از عجز پشتگیر شد. پشت او خم گشت همچون پشت خم، ابروان بر چشم همچون پاردم. گشت آواز لطیف جانفزاش ناخوش و مکروه و زشت و دلخراش. آن نوای رشک زهره آمده همچو آواز خر پیری شده. چون که مطرب پیرتر گشت و ضعیف، شد ز بی کسبی رهین یک رقیف. گفت عمر و مهلتم دادی بسی، لطف ها کردی خدایا با خسی. معصیت ورزیدم 70 سال، باز نگرفتی ز من روزی نوال. نیست کسب امروز، مهمان تو هم، چنگ بهر تو زنم کان تو هم. چنگ را برداشت شد الله جو، تا به گورستان یثرب آه گو. گفت از حق خواهم ابریشم بها، کو به نیکویی پذیرد قلب ها. چنگ زد بسیار و گریان سر نهاد، چنگ بالین کرد و بر گوری فتاد. خواب بردش مرغ جانس از حبس رفت، خواب بردش مرغ جانس از حبس رفت. چنگ و چنگی را رها کرد و بجست. گشت آزاد از تن و رنج جهان، در جهان ساده و صحرای جان. آن زمان حق بر عمر خوابی گماشت، تا که خیش از خواب نتوانست داشت. در عجب افتاد که این معهود چیست، این ز غیب افتاد بی مقصود نیست. سر نهاد و خواب بردش، خواب دید
کامدش از حق ندا جانش شنید. آن نداوی کاسل ار بانگ و نواست، خود ندا آن است و این باقی صداست. بانگ آمد مر عمر را کی عمر، بنده ما را زهاجت باز خر. بنده ای داریم خاص و محترم، سوی گورستان ترنجی کن قدم. پیش او بر کی تو ما را اختیار، اینقدر بستان کنون معذور دار. اینقدر از بحر ابریشم‌بها خرج کن، چون خرج شد اینجا بیا. پس عمر زان هیبت آواز جست، تا میان را بحر آن خدمت ببست. سوی گورستان عمر بنهاد رو، در بغل همیان دوان در جستجو. گرد گورستان روان شد او بسی، غیر آن پیر او ندید آنجا کسی. گفت این نبود دگر، باره دوید. مانده گشت و غیر آن پیرو ندید. گفت حق فرمود ما را بنده ایست، صافی و شایسته و زیبنده ایست. پیر چنگی کی بود خاص خدا، حبذا ای سر پنهان حبذا. پیر چنگی کی بود خاص خدا، حبذا ای سر پنهان حبذا. بار دیگر گرد گورستان بگشت، همچون شیری شکاری گرد دشت. چون یقین گشتش که غیر پیر نیست، گفت در ظلمت دل روشن بسیست. آمد و با صد ادب آنجا نشست، بر عمر عطسه‌ای فتاد و پیر جست. مر عمر را دید و ماندن در شگفت، عزم رفتن کرد و لرزیدن گرفت. گفت در باطن خدایا از تو داد، محتسب بر پیرکی چنگی فتاد. چون نظر اندر رخ آن پیر کرد، دید او را شرمسار و روی زرد. پس عمر گفتش مترس از من مرم، کت بشارت ها ز حق آورده ام. چند یزدان مدحت خوی تو کرد، تا عمر را عاشق روی تو کرد. پیش من بنشین و مهجوری مساز، تا به گوشت گویمت اقبال راز. پیش من بنشین و مهجوری مساز، تا به گوشت گویم از اقبال راز. نک قرازه چند ابریشم‌بها خرج کن این را، باز اینجا بیا. پیر لرزان گشت چون این را شنید، دست می خواهید و بر خود می تپید. بانگ می زد که خدای بی نظیر، بس که از شرماب شد بیچار پیر. چون بسی بگریست از حد رفت درد، چنگ را زد بر زمین و خورد کرد. گفت ای بوده حجابم از اله، ای مرا تو راه زن از شاه ره. ای بخورده خون من 70 سال، ای ز تو رویم سیه پیش کمال. ای خدای با عطای با وفا، رحم کن بر عمر رفته در جفا. داد عمری حق که هر روزی از او، کس نداند قیمت آن را جزو. خرج کردم عمر خود را دم به دم،
در دمیدم جمله را در زیر و بم. آه که از یاد ره و پرده عراق، رفت از یادم دم تلخ فراق. رفت یادم از دم تلخ فراق. وای که از تری زیرفکند خورد، خشک شد کشت دل من، دل بمرد. وای که از کاواز این 24 کاروان بگذشت و بیگه شد نهار. همچنین در گریه و در ناله او، می شمردی جرم چندین ساله او. پس عمر گفتش که این زاری تو، هست هم آثار هوشیاری تو. بعد از آن او را از آن حالت براند، ز اعتذارش سوی استغراق خواند. راه فانی گشته راهی دیگر است، زان که هوشیاری گناهی دیگر است. ای خبرهات از خبرده بی خبر، ای خبرهات از خبرده بی خبر. توبه تو از گناه تو بتر، کی کنی توبه از این توبه بگو. ای تو از حال گذشته توبه جو، چون که از فاروق آینه اسرار شد. چون که فاروق آینه اسرار شد، جان پیر از اندرون بیدار شد. همچو جان بی گریه و بی خنده شد، جانش رفت و جان دیگر زنده شد. جستجویی از ورای جستجو، من نمی دانم تو می دانی بگو. جستجویی از ورای جستجو.